سلام دوستای عزیزم، ما الان تو میدون منیریه تهرانیم و با تاکسی میخوایم بریم به سمت بازار اصلی تهران. اگه دوست داریم بازار رو ببینید با ما همراه باشید. بازار تهران در منطقه 12 تهرانه و یکی از جاهای قدیمی تهران به حساب میاد و به اون قلب تپنده ایران هم میگن. اونم به این دلیله که خیلی از فروشگاه‌ها و خیلی از مغازه‌ها تو شهرهای دیگه ایران برای اینکه اجناسشون رو تهیه کنن میان و از این بازار استفاده میکنن و تقریبا به خاطر اینکه اینجا عمده فروش و خرده فروش و تولیدی و انبار وجود داره یک جورایی منبع پخش کالا توی ایران هستش. الانم میبینید که چقدر شلوغه و اینم به خاطر اینه که یک هفته مونده به عید نوروز و به این علت مردم همه اومدن برای خرید. تو این بازار شما هر چی که بخواید میتونید پیدا کنید، از طلا، جواهر، آجیل و خشکبار، بدلیجات، شال و روسری، لباس زنونه، مردونه، کیف و کفش و کتونی و عینک، لوازم خانگی، محصولات زیبایی آرایشی، مواد غذایی، فرش و تابلو فرش و پارچه و هر چی که بخواید با قیمت مناسبی میتونید تو اینجا تهیه کنید. فکر میکنم اینجا قیمت گذاشته، یه قیمت رو با هم دیگه ببینیم. اینکه این شلوار زنونه ها رو گذاشته حالا 120 تومن، 150 تومن، 95 تومن، اونور 85 تومن. خب به نسبت جای دیگه تهران حالا نمیدونیم این کیفیتش چه جوریه، ولی واقعا قیمت مناسبی داره. اگه بخوایم راجع به قدمت بازار صحبت کنیم، دو تا قدمت برای این بازار گفتن. یکی این که بعضیا میگن که قدمت این بازار به دوران قاجار برمیگرده، زمان ناصرالدین شاه، و یک سری هم معتقدن که بازار در زمان صفویه به وجود اومده و در زمان قاجار تکمیل شده، مثلا مسقف شده یه سری جاهاش، یا اینکه حالا یه سری بازار دیگه در کنارش به وجود اومده. ولی در کل جای تاریخی به حساب میادش و تو سال 56 هم به عنوان یکی از آثار ملی ثبت شده. برای اونایی که نمیدونن بازار تهران کجاست، بهتره بگم که بازار تهران همونجا که گفتم تو منطقه 12 و تقریبا توی بخش جنوبی تهرانه. از جنوب به خیابون مولوی، از شرق به خیابون مصطفی خمینی، از شمال 15 خرداد و از غرب به خیابون خیام میرسه. ساعت کاری شنبه تا چهارشنبه 8:30 تا 5 بعد از ظهر و بخش بیرونیش همونجایی که ما هستیم تا ساعت 8 شب بازه. تو روز پنجشنبه هم از 8:30 تا ساعت 2 بعد از ظهر باز و بخش بیرونیش هم تا ساعت تقریبا 5 و 6 بازه و شما میتونید بیاید. اینجا هم پاساژ رضاه که من یه ویدیو جداگانه‌ای از این پاساژ میگیرم و براتون تو کانال میذارم. اگه میخواین به بازار بیاین، بهترین مسیر اینه که از مترو استفاده کنید و تاکسی. اونم به خاطر اینه که این منطقه
بازار توی طرح ترافیک اصلی تهران هستش و شما نمیتونید ماشین شخصی بیارین و اگر هم بیارین انقدر اینجا شلوغه که اصلا جا پارک پیدا نمیکنه. پس برای همین بهترین راهش اینه که از مترو، اتوبوس و تاکسی استفاده کنید. اگه از مترو میخواین استفاده کنید خیلی راحت میتونید حالا از هر خطی که سوار مترو میشین خودتون رو به ایستگاه 15 خرداد برسونید و دقیقاً از ایستگاه 15 خرداد که بغلش هم رد شدیم بیاین بیرون، شما وارد همینجا میشین و دیگه رسیدیم به بازار. اگه از اتوبوس میخواین استفاده کنید باید سوار اتوبوس‌های تندرو بیارتی آزادی خاوران بشین و چهارراه مولوی پیاده بشین. اگر هم که از تاکسی استفاده میکنید مثل ما میتونید که خودتون رو حالا به میدون منیریه برسونید یا به خیابان حافظ وحدت اسلامی برسونید و از اون ور بیایید به سمت بازار. یا منورا 25 20 کردم. برای چند تا رستوران معروفه که شما میتونید برای غذا خوردن و برای استراحت بیاین و از این رستوران ها استفاده کنید. یکی از معروف ترین رستوران های بازار، حتی میتونم بگم تهران و ایران، رستوران مسلمه که خیلی قدمت بالایی داره و من اینجا شما دارین میبینید که دو طبقه داره که قشنگ ویو داره رو به بازار و غذای خیلی خوبی داره مثل تهچین و باقالی پلو با گوشت و چلو گوشت و کباب کوبیدش واقعا خیلی عالیه. من یه ویدئوی جداگانه‌ای از همین چلو کباب مسلم که داخل کوچه است میگیرم و براتون توی کانال میذارم. جایی که ما هستیم بهش میگن سبز میدون، یکی از گذرهای اصلی بازار تهرانه که ورودی اصلی بازارم تو اینجا قرار داره. حالا چرا بهش میگن سبز میدون؟ اونم به این دلیله که تو دوران زندیه و دوران قاجار محل کاشت سبزی بوده برای مردم تهران. از جاهای دیدنی این میدون، اطراف این میدون میتونیم بگیم کاخ گلستان، بازار کفاش‌ها، همین رستوران مسلم که بهتون گفتم و بازار زرگرها که الان داخلش میشیم و خیلی چیزهای دیگه که برای گردشگران خارجی و خود ما ایرانی ها خیلی جای جالبیه.
اینجا هم بازار طلا در تهرانه که میتونم بگم شناخته ترین بازار برای خرید طلا تو ایرانه و بهش میگن بازار یا راسته زرگرها. حدود 100 تا مغازه طلا فروشی داره با تنوع خیلی زیاد و اینکه یکی از مزیتاش هم اینه که اجرت خیلی کمی و نسبت به جاهای دیگه تهران تو این بازار اگه بخواید طلا بخرین میتونید پرداخت کنید. خیلی ممنون که ما رو حمایت میکنید و خیلی ممنون از کامنت های قشنگی که برای ما میذارین. اینا برای ما خیلی ارزش داره و انگیزه ما رو بیشتر میکنه. ممنون میشم کانال ما رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو هم لایک کنید. خیلی ممنونم. یورو بیاد سکه های طلا بیا آقا یورو خریدارم سکه خریدارم یورو خریدارم چی یا Daddy.